آیا فرزند شما ازتون حرف شنوی داره؟ میدونید چطور باید رفتار کنید تا حرف شنوی رو در فرزندتون بالا ببرید؟ به عنوان والدین آیا مهارت‌های گفتاری رو تونستید در خودتون خوب پرورش بدید تا بتونید مهارت شنیداری رو در فرزندتون آموزش بدین؟ من در این ویدیو به بررسی مهمترین مهارت‌های کلامی بین والدین و فرزندان میپردازم و مهمترین راهکارها رو برای افزایش حرفشنوی کودکان ارائه میکنم که آخرین اونها یک تکنیک بسیار مهم و تاثیرگذار هست برای بالا رفتن حرفشنوی فرزند دلبندتون. پس آخر این ویدیو با من همراه باشید. اول از همه بیاین این موضوع رو بررسی کنیم که چرا فرزند ما واقعا به حرفمون گوش نمیده؟ چرا ازمون حرف شنوی نداره؟ از خودتون بیایید بپرسید آیا تونستید یک رابطه خیلی خوب، صمیمانه و محبت آمیز رو بین خودتون و کودکتون ایجاد کنید؟ تونستید یک رابطه بر پایه احترام متقابل رو بین خودتون و فرزندتون پایه‌گذاری کنید که هم شما و هم کودکتون توی این رابطه احساس رضایتمندی و خوشحالی بکنه؟ نه فقط شما به عنوان والدین در اون خوشحال و راضی به نظر برسین؟ فلیپا پری، نویسنده کتاب معروف کتابی که آرزو میکنید کاش والدینتان آن را خوانده بودن، میگه فرزند شما در واقعیت یک پروژه نیست که بخواید اون رو بیایید و نقصش بکنید. شما در ارتباط و وجود یک رابطه دو طرفه و دائمی با کودکتون هستین. احتیاج دارید یک رابطه صمیمانه و دو طرفه بر پایه احترام داشته باشید با فرزندتون. اگر میخواید شما رو بشنوه، شما باید کودکتون رو اول بشنوین. پس اولین راهکار برمیگرده به ما والدین به عنوان الگوی فرزندان. آیا ما واقعاً تونستیم حرف شنوی رو در خودمون تقویت کنیم؟ آیا ما واقعاً به حرف بچه‌هامون گوش میدیم و اونا رو میشنویم یا فقط وانمود میکنیم که داریم به حرفای اونها گوش میدیم و بهشون توجه کنیم؟ بچه‌ها در واقعیت ذاتشون اینطوریه که هر کاری که شما به عنوان والدین، به عنوان الگو در جلوی اونها انجام بدین، همون کار رو عیناً تکرار میکنن. اگر سر کودکتون داد بزنید، داد میزن. اگر باش مهربون باشید، مهربونه. اگر به حرفش گوش بدید، به حرف شما گوش میده. اگه فقط ادای گوش دادن رو در بیارید، فرزندتون هم فقط ادای گوش دادن به حرف شما رو در میاره. پس چقدر خوب هستش اول به پرورش مهارت شنیدن در خودمون توجه کنیم. بعد بخوایم شنیدن رو در کودکمون افزایش بدیم. دومین راهکار برمیگرده به نحوه بیان خواسته ما از کودک. این که ما چطور خواستمون رو از کودک بیان کنیم. گفتن یک سری عبارات در اول جملات دستوری ما یا خواسته های ما میتونه مغز کودک رو همون اول با مقاومت روبرو کنه. گفتن کلماتی مثل تو، اگر و چرا در شخص مقابل حالت تدافعی ایجاد میکنه. مثلا شما میخواید به کودکتون بگید که تلویزیون رو خاموش کنه. وقتی که با حالت عصبانیت و با لحن سنگین بهش میگید تو تلویزیون رو خاموش بکن، تو غذاتو حالا بخور، تو اول مسواکتو بزن، همه اینا باعث میشه که مغز کودک همون اول وارد مرحله جنگ و گریز بشه و اصلا مفهوم حرف شما رو درک نکنه. فقط به این فکر کنه که طرف مقابل با یه لحنی داره صحبت میکنه که انگار میخواد بهش حمله کنه. یا جملاتی که با اگر شروع میشن واقعا همینطور هستن. وقتی شما جمله رو با اگر شروع میکنین، فرد مقابلتون حتی اگر بزرگسال هم باشه فکر میکنه که دارید به شخصیتش توهین میکنی، فکر میکنه که دارید اون رو تحت فشار رو زیر منگنه قرار میدین. اگه غذاتو بخوری من اجازه میدم تلویزیون ببینی، اگه به حرفم گوش کنی من میبرمت پارک. در پشت این اگرها هیچی وجود نداره جز اینکه طرف مقابل با شما شروع میکنه به مخالفت کردن یا اصلا مفهوم حرفتون رو درک نمیکنه. فقط به این فکر میکنه که برای اون کاری که قرار انجام بده حتما بعدش یه مسئله بعدش وجود داره که باید با اون مقابله کنه. به جایی که خواسته رو فکر کنه اون جمله دومیه رو میشنوه. اگه غذاتو نخوری پارک نمیری. اگه به خواهر و برادرت مهربونی نکنی با تنبیه مواجه میشی. پس اصلا جمله اول رو نمیشنوه، جمله دومی رو که بعد از اگر شروع میشه رو بهش گوش میده. و همینطور شروع کردن جملات با چرا.
اول اینکه طرف مقابل ما اصلا کودکه. کودک‌ها خیلی وقتا توضیحی برای کارهایی که انجام میدن ندارن، یا به خاطر اینکه هنوز تکلمشون کامل نشده، یا مهمتر از اون هنوز انقدر مغز اونها رشد نکرده تا بتونن یک جواب و یک پاسخ و بهانه مشخصی بیارن. مثلا چرا گلدون شکست؟ چرا این کارو کردی؟ خب کودک اصلا توضیح واقعا نداره بده. بیایید به جای گفتن چرا از چگونه شروع کنیم یا چطور شد. اینطوری بار منفی و اون حمله ای رو که در لحن ما وجود داره به کودک از بین میبره. مثلا مامان چطور شد که لیوان شکست؟ این در واقع اون حمله رو بر روی شخصیت کودک برمی‌داره. کودک به خودش میگه پس مامان منو مقصر ندونسته، بیام دلیل اینکه چرا لیوان شکسته و چطور شکستنش رو توضیح بدیم. یا مثلا به جای اینکه بگیم چرا خواهرتو هل دادی، بگیم مامان چطور شد که خواهرت افتاد. این باعث میشه که کودک با خودش بگه خب من مقصر نیستم، پس بیام چطور اتفاق افتادنش رو برای پدر و مادرم توضیح بدم. پس سعی کنیم لحن کلاممون رو و شروع صحبتمون رو با گفتن تو، اگر و چرا متفاوت کنیم و به جای اون از کلمات جایگزین استفاده کنیم. این به شدت روی حرف شنوی فرزند شما تاثیر داره. سومین راهکار برمیگرده به اینکه خواستتون رو از کودک خیلی کوتاه و مختصر بخواید. آوردن جملات و عبارات اضافه هیچ سودی نه تنها ندارن، بلکه مغز کودک رو از اون خواسته واقعی دور میکنن. از دو تا جنبه قابل بررسی هستن. آوردن جملات اضافی یا برمیگردن به مثلا خاطرات و اتفاقاتی که در گذشته افتاده برای ما، یا در واقع بیان احساس ما به کودک هستن که هر دوتای اونها گفتنش کمکی نمیکنه. مثلا فکر کنید که کودک شما داره از کابینت میره بالا. شما باید خواستتون رو خیلی کوتاه بهش بگید مامان از کابینت نرو بالا چون ظرفا میشکنه. همین جمله کوتاه کل مطلبی رو که شما میخواید بگید و حقش رو ادا میکنه. حالا جملات اضافه، اگه از کابینت بری بالا ظرفا میشکنه، مثلا خانم فلانی همسایمون که دیروز تعریف میکرد بچهش از کابینت رفته بالا چه اتفاقاتی براش افتاده. اصلا دیگه کودک خواسته رو فراموش میکنه، به موضوعی که بعد به قصه‌ای که داریم بعدش براش تعریف میکنین توجه میکنه و به کار خودش ادامه میده. یا مثلا ترسمون رو بهش منتقل میکنیم، مامان از کابینت بری بالا پات میفته میشکنه، دستت خونی میشه، سرت به جایی میخوره. کودک فقط فکر میکنه که قراره چه اتفاقاتی براش بیفته، اصلا به اون حرفای مامان توجه میکنه و اصل موضوع رو فراموش میکنه. خیلی کوتاه، خیلی مختصر با جملاتی که واقعا محدود هستن خواستتون رو از کودک بخواید تا اونم همون قدری که لازم هستش رو با مغز کودکانه خودش بشنوه و برآورده کنه نیاز و خواسته شما رو. چهارمین راهکاری که خیلی راهکار مهمی هستش اینه که خواسته هامون رو از بچه‌هامون به صورت سوالی نپرسیم. وقتی که ما خواسته ای رو داریم از فرزندمون، بیایید مستقیم و واضح بهش بگیم. با خواهش و تمنا و سوالی پرسیدن ازش نخوایم. مثلا قراره که کودک بره دوش بگیره، وقت حمامش هستش، مامان وقت حمام دخترم. دیگه اینکه مثلا بهش بگیم ماما میخوای الان بری دوش بگیری؟ خب کودک میگه نه الان آمادگی ندارم برم دوش بگیرم. یا مثلا مامان الان مثلا وقت غذا خوردنه، بیا که با هم دیگه غذا بخوریم، سفره رو پهن کنیم. یا اینکه مامان گرسنت هست که الان غذا بخوری؟ اصلا بعضی از خواسته ها رو لازم نیستش که شما سوالی از کودکتون بپرسین، اون کار باید انجام بشه. پس طبق چیزی که میخواین ازش خواستتون رو مطرح کنید تا اونم همون روش رو انجام بده و به خواسته‌ای که شما دارین احترام بذارید. دوستان خوبم، قبل از اینکه برم سراغ مورد و راهکار بعدی، اگر تا اینجای ویدیو خوشتون اومده خوشحال میشم که ویدیو رو لایک کنید. پنجمین راهکار برمیگرده به این که شروع جملتون برای بیان خواستتون با بار منفی همراه نباشه. همون اول با بار مثبت جمله شروع کنید. یعنی چی؟ مثال میزنم براتون. کودک شما داره روی مبل بپر میکنه. شما مرتب بهش میگید روی مبل نپر، روی مبل نپر. مامان به حرفم گوش کن، روی مبل نپر.
و کودک مرتب دوست داره که این بپر کردن و هیجان خودش رو خالی کنه. پس گفتن جمله نپر فقط یک بار کلامی منفی به همراه داره. بیایید براش یک جایگزین در نظر بگیر، یعنی همون اول به جای اینکه وارد مرحله جنگ و گریز و دفاع کردن و کشمکش با فرزندتون بشید، با یک عبارت مثبت راه حلی برای رفع مشکل کودک ارائه کنید. مثلا به جای گفتن که روی مبل نپر، بگید که مامان روی زمین بپر، مامان روی دوشک بپر. اینطوری خیلی بهتر، یعنی همون اول کودک نه رو نمیشنوه، به این فکر میکنه که خب میتونه از مبلیات پایین و روی زمین بپر کنه و این براش خیلی مطلوب تره، چون یک راهکار شنیده که میتونه اون تمایلات خودش رو در یک صورت دیگه بروز بده. پس از گفتن جملات با بار منفی همون اول خودداری کنید. فکر کنید ببینید که کودکتون چه خواسته ازش دارید، چه راهکاری میتونید براش ارائه کنید. بیاید با بار مثبت جمله رو آغاز کنید. مورد شماره 6، متوجه بشید که کودک کاملا حواسش به شما هست و اون خواسته شما رو شنیده، یعنی اینقدر دقت کرده که ببینه شما ازش چی میخواید. خیلی وقتا کودکان اینقدر سرگرم بازی هستن که واقعا گوششون اصلا نمیشنوه. اگر خواستتون رو یک بار یا دو بار مطرح کردی و کودک نشنیده و ممکنه حدس بزنید که اصلا متوجه شما نبوده، بهترین راهکار این هستش که همقدر کودک بشید، به چشمانش نگاه کنید و از همه مهمتر دستانش رو در دستانتون بگیرید. در کف دستان ما واقعا یه سری حسگر وجود داره که میتونن به سرعت اون پیام رو از کف دست به مغز منتقل کنن. پس دستان کودکتون رو بگیرید و خواستتون رو مطرح کنید. مطمئن باشید که همون اول سریع پیام از کف دست کودکتون به مغزش منتقل میشه و لااقل اینطوری مطمئن هستید که خواسته شما رو واقعا شنیده. مورد بعدی برمیگرده به این که عواقب کار کودک رو برای اون مشخص کنید. این برای بچهای خردسال خیلی جواب میده. مثلا کودک شما داره عروسکش رو محکم به میز میکوبه یا موهای اون رو میکشه. بهش بگید مامان میدونی اگه موهای عروسکتو بکنی یا بکوبیش به دیوار عروسکت خراب بشه، دیگه عروسک نداری، من تا چند وقت برات عروسک نمیخرم. یا مثلا کودک موقع نقاشی کردن مداد شمعیاش رو یا مداد رنگیاش رو میشکنه. عواقبش رو خیلی کوتاه بهش بگید مامان اگه مداد شمعیا بشکنن که دیگه چیزی نداری باش نقاشی کنی، بعد تا خیلی وقت حوصله‌ات سر میره دیگه وسیله برای نقاشی کردن نداری چون همشون شکستن. پس بیاین عواقب کار رو به کودک بگیم، البته نه با ایجاد دلهره و ترس در کودک، با یه زبان خیلی کودکانه و مهربانانه عواقبش رو توضیح بدین. خیلی وقتا این برای بچه‌ای خردسال‌تر هستن خیلی واقعا جوابگوه اون خواسته هستش که شما ازشون دارید. مورد شماره 8، خیلی یک کلام نباشید در بیان خواسته هاتون، به خصوص در مورد زمان اجرای دستورتون. بیاید یکم به کودک فرصت بدیم تا مغزش پردازش کنه، اون خواسته که ازش دارید رو بتونه برآورده کنه. مثلا کودک شما داره برای خودش کارتون میبینه و از اون کارتونی که میبینه خیلی لذت میبره. بعد از زمان کارتون تایم انجام دادن تکالیفش رسیده. خیلی یک کلام مثلا بگید مامان کارتون تموم شد، تلویزیون خاموش کن، برو سر درست. اصلا کودک در دنیای رویایی خودش، در دنیای اون کارتونی که داره میبینه غرق، خودش رو به جای اون شخصیت‌ها گذاشته. پس خیلی خوب هستش که واقعا یه زمانی، یه محدوده زمانی براش مشخص کنی تا بتونه واقعا یه خورده پردازش کنه مغزش موضوع رو و بعد بره سراغ کاری که ازش میخواید. 5 دقیقه، 10 دقیقه، یکی دو بار در حد خیلی محدود زمان رو بهش یادآوری کنید تا بتونه خودش رو جمع و جور کنه از نظر ذهنی و سراغ برآورده کردن خواسته شما بره. مورد شماره 9، بیشتر از حد کنترلگر نباشید. خیلی وقتا ما والدین شاید خودمون متوجه نباشیم ولی زیادی از حد کنترلگریم. مرتب بکن و نکن، بشین، نپر، این کار رو انجام نده، اون کار رو انجام بده. اینقدر دیگه رفتار بچه‌مون رو تحت کنترل قرار میدیم، اینقدر بهش دستورای ریز و بزرگ و کوچیک میدیم که دیگه بچه خسته میشه و واقعا اون تمرکز خودش رو و توجه خودش رو از خواسته ما کنار میذاره دیگه. یعنی اینقدر مرتب میشنوه پدر و مادر دارن
بهش امر و نهی میکنن که دیگه بعد از یه مدت توجه نمیکنه به حرف ما، به حساب ساده تر برای حرفمون در واقعیت ارزش قائل نیست و اینجا میرسه که ما برچسب بچه گوش به حرف نکن رو بهش میزنیم، ولی واقعیت اینه که مشکل در خودمون هست. بیای زیادی از حد دیگه به بچه امر و نهی نکنیم. یه وقتایی یه خورده از بعضی مسائل چشم‌پوشی کنیم تا حداقل زمانی که واقعا لازمه حرفمون اون برشی رو که باید داشته باشه برای کودکمون داشته باشه. شما جزو کدوم دست از والدین هستید؟ جزو والدین خیلی کنترلگر هستید که مرتب بکن و نکن میکنن، یا فقط برخی موارد سعی میکنید واقعا وارد عمل بشید و خواسته واقعیتون رو بگید؟ آیا تجربهش رو داشتید که زیادی بکن و نکن به کودک فرزندتون رو حرف نشنو کرده؟ خوشحال میشم که تجربیاتتون رو در این زمینه با من در کامنت به اشتراک بذارید. و در نهایت آخرین تکنیکی که بسیار بسیار تاثیرگذار هستش در حرف شنوی فرزندتون برمیگرده به تنبیه کردن. چه تنبیه فیزیکی و چه تنبیه کلامی. واقعیت اینه که تا 90% مواقع فرزندان یا کودکان اون تنبیهی رو که رویشون اعمال شده فراموش نمیکنن، نه تنبیه رو و نه خود فردی که اونها رو تنبیه کرده. 3 قضیه براشون اتفاق میفته. فرزندانی که تنبیه میشن یا بیش از حد خجالتی و ترسو هستن، یا زیادی از حد گستاخ و جسور میشن که دیگه به مرور زمان اصلا هیچ ترسی از والد خودشون یا اون کسی که مرتب اونا رو تنبیه کرده ندارن، یا اینکه در نهایت بچهای خیلی دروغگویی میشن. بچه‌هایی که برای ترس و فرار از تنبیه شدن همیشه دروغ میگن تا خودشون رو رها کنن از اون تنبیهی که قرار بر اونا اتفاق بیفته. دومین مورد هم تنبیه کلامی هستش. بکی کندی نویسنده کتاب معروف نیکسرش میگه که تنبیه کلامی فقط تاثیر منفی روی اونها میذاره و از چند جنبه قابل بررسی هستش. اولین مسئله این هستش که وقتی بچه رو تحت تنبیه کلامی قرار میدید باعث ایجاد شرمندگی در بچه میشید. شرمندگی باعث ایجاد کرختی در بدن میشه و این ایجاد کرختی مانع از هر گونه رشد و پیشرفت و بزرگ شدن و بالغ شدنی در بچه میشه. دومین جنبش هم این هستش که به بچه احساس خیلی بدی میده و بچه فکر میکنه که واقعا بچه بدیه. واقعیت این هستش که بچه‌ها همیشه به مدلی از خودشون که ما توی ذهنشون ساختیم پاسخ میدن و به تدریج رفتار و گفته‌های ما هستش که هویت اونها رو میسازه. پس بنابراین برای اینکه ظاهر بچه، رفتار ظاهری بچه تغییر کنه، اول باید در درون خودش احساس خوب بودن رو در خودش حس کنه تا بتونه اون رو در رفتار خودش بروز بده و از نظر ظاهری هم بچه خوب و گوش به حرف کن و بچه مؤدبی باشه. پس بیای در گفتن جملات به فرزندانمون خیلی دقت کنیم، چون که بارهای منفی و مثبتی که جملات ما، عباراتمون روی کودک داره تاثیرات شگرفی روی آینده اونها داره. در ویدیوی بعدی به تفصیل در مورد بدترین و سمی‌ترین جملاتی که والدین ناخواسته ممکن به فرزندان خودشون بگن که آینده اونها رو تحت تاثیر قرار بده صحبت خواهیم کرد. در پایان من یک کتاب خیلی عالی بهتون معرفی میکنم با عنوان به فرزندان گفتن از فرزندان شنیدن. این کتاب به شدت میتونه برای ایجاد ارتباط دو طرفه کلامی بین شما و فرزندتون راهگشا باشه و به شما خیلی موارد کمک کنه که واقعا چطور با بچه‌هاتون صحبت کنید تا اونها حرفای شما رو گوش کنن. دوستای خوبم، اگر از این ویدیو لذت بردید ویدیو رو لایک کنید و با سابسکرایب کردن و فشار دادن دکمه زنگوله مطمئن بشید که در هر لحظه از انتشار ویدیوهای جدید مطلع شدید. با امید داشتن روابطی قرین از شادی، همکاری و توازن بین والدین و فرزندان.